ما دیگه سورپرایز نمیشیم هر اتفاقی بیفته. از قبل یک برنامه از پیش تعیین شده مشخص کردیم و از همه مهمتر رنج ارزش‌های هر چیز رو میدونیم. اما طلای 18 عیار که در حال حاضر تقریباً 3,400,000 تومانه، 3,500,000 تومانه، میتونه گزینه سرمایه‌گذاری جذابی باشه. بنابراین نقره از طلا طلاتره، بنابراین خود شما از طلا طلاترید که افتخار داریم این ویدیو رو دارید ملاحظه میکنید. هر چقدر انسان روی خودش سرمایه گذاری بکنه، ارزش آفرینی رو خودش رو یاد بگیره، ارزش آفرینی رو چیزهای دیگر رو هم یاد میگیره. به نام خداوند بخشنده مهربان سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. ما انسان ها اعتقاد داریم پیش بینی یک چیز کار کاملا اشتباه و غلطیه، اما بررسی سناریوهای محتمل برای آینده بسیار کار هوشمندانه و عاقلانه‌ایه. ما اگر بیایم سناریوهای محتمل رو در اقتصاد بررسی بکنیم، برای هر کدومش میتونیم یک دید اقتصادی داشته باشیم و این دید اقتصادی میتونه ما رو آماده بکنه برای شرایط مختلف و از قبل برنامه داشتن که به اصطلاح معروف به پلن بی داشتن. ما دیگه سورپرایز نمیشیم هر اتفاقی بیفته. از قبل یک برنامه از پیش تعیین شده مشخص کردیم و از همه مهمتر رنج ارزش‌های هر چیز رو میدونیم. دقت داشته باشید که موازی با گذر زمان اطلاعاتی که اینفورمیشنی که خدمت شما ارسال میشه یا شما دریافت میکنید میتونید تحلیلتون رو بروز بکنید. بنابراین این تحلیل در مرداد 1403 صورت گرفته و میتونه تا آخر سال بنا به اطلاعاتی که دریافت میکنیم تغییر بکنه. اما با توجه به اطلاعاتی که تا به این ساعت داریم برآورد میکنیم ارزش دلار، ارزش نه قیمت، پایان 1403 به چه صورت بشه. دلار رو به عنوان ژنرال اقتصادی دنیاها، تمام دنیا، تمام کشورها مطرح میکنیم و با استفاده از دلار سایر متغیرها رو میخوایم ارزش گذاری کنیم. در حال حاضر امروز دلار 61,000 تومان هستش. اگر ما ارزش دلار رو در 12,402 60,000 تومان بدانیم که اگر ماژیک تو عوض بکنی برای من بسیار عالی میشه و ما تفاضل تورم دو تا کشور رو contribution نه consumer price index برای کشورمون رو 40% در نظر بگیریم، برای کشور امریکا رو 3% در نظر بگیریم، این میتونه 45 یا 50 هم باشه. بنابراین ما در 3 تا سناریو میایم دلار رو پیش بینی میکنیم و اگر اعتقاد داشته باشیم تفاضل تورم هر کشور با کشوری دیگر ارزش ارز اون کشور رو مشخص میکنه، پس ما میتونیم به راحتی ارزش دلار رو تا انتهای سال بدونیم. 40% ما منهای 3% اونها میشه 37% و اگر 37% رو ما به ارزش دلار در ابتدای سال اضافه بکنیم به ارزش تقریبا 82,000 تومان میرسیم. اگر 42% رو به ارزش دلار بخوایم اضافه بکنیم به 85,000 تومان میرسیم و اگر 47% رو به ارزش دلار بخوایم اضافه کنیم به 88,000 تومان میرسیم. بنابراین ارزش دلار در پایان سال 1403 رو یک رنجی بین 82 تا 85 بنا به میزان تورمی که در کشور خودمون و در کشور امریکا وجود داره میتونیم برآورد بکنیم. حالا که ما ارزش دلار رو حساب کردیم میتونیم متغیرهای دیگر رو هم حساب بکنیم. یه نکته داخل پرانتز عرض بکنم که اگر ما 88 رو با 82 و با 85 جمع بکنیم و بخوایم یک میانگینی از اینها داشته باشیم تقریبا میشه 85,000 تومان. اگر 85 تومان رو منهای 60 تومان کنیم 25 تومان، اگر تقسیم بر 12 کنیم ماهی 2,000 تومان. اگر 5 ماه از سال گذشته باشه 5 تا 2,000 تومان میشه 10,000 تومان. پس در حال حاضر که دلار 61,000 تومان هستش میتونیم بگیم ارزش دلار 70,000 تومانه و 9,000 تومان زیر قیمت. زمانی که قیمت زیر ارزش باشه فرصت سرمایه گذاری، زمانی که قیمت بالای ارزش باشه فرصت فروش مهیا میشه. در حال حاضر قیمت اونس جهانی طلا 2,420 دلاره. با توجه به شروع سیاست‌های انبساط پولی در کشور امریکا
که نوید این رو میده که رسما سیاست‌های انقباض پولیشون تونسته روند تورم رو به یک شیب ملایم و از اون تورم دو رقمی که در اوج آثار بد اقتصادی کووید 19 بوده به 3% برسونه و آیدیل اینفلیشنشون 2.5% که خیلی نزدیکه، پس میتونه حرکت بکنه. اما شروع سیاست انبساط پولی دلار رو در بازار جهانی میتونه تضعیف بکنه و بستر رشد قیمت طلا رو مهیا بکنه. از اونجایی که ما در کشورمون طلا رو به 18 ایار مرسومه که داریم، بنابراین طلای 18 ایار رو میتونیم تو 3 تا رنج دلار به راحتی به دست بیاریم. با همین ارزش دلار فعلی برای اونس جهانی طلا که قیمت اونس رو ضرب در دلار میکنیم تقسیم بر 3103 تقسیم بر 24 ضرب در 18. در این حالت قیمت طلای 18 ایار ارزشش در انتهای سال 1402 4,785,000 تومانه. تو سناریوی دوم قیمتی که ما حساب میکنیم چرا تقسیم بر 24 ضرب در 18؟ چون اونس جهانی طلا 24 ایاره. چرا تقسیم بر 31/103؟ به خاطر اینکه هر یک اونس طلا برابر است با 31/103 گرم. بنابراین رنج قیمتی طلا رو بین 4,700,000 تومان تا 5,100,000 تومان به فرض اینکه اونس ثابت باشه در نظر میگیریم. نکته جالبی که قریب به 4 ساله داریم اشاره میکنیم، نقره میتونه از طلا طلاتر باشه. نقره در حال حاضر 28 دلاره. با توجه به قیمت دلار امروز 61,000 تومان، ارزش گرمیش 55,000 تومان یا 55 میلیون تومان یک کیلو نقره هستش که این هم میتونه گزینه سرمایه‌گذاری جالبی باشه. اگر تا انتهای سال ارزش نقره رو ثابت بدونیم، رشد اینها تماما به میزان رشد دلار خواهد بود. اما بنده پیش بینی میکنم نقره به دید 2 ساله به 50 دلار برسه. اگر ما دلار 85 تومانی رو نقره 50 دلار بخوایم حساب بکنیم، هر گرم نقره به 135 میلیون تومان یا 135,000 تومان برای هر گرمش یا هر کیلوش میتونه به دست بیاد که رشد نقره از طلا بالاتره. بنابراین نقره از طلا طلاتره. بنابراین خود شما از طلا طلاترید که افتخار داریم این ویدیو رو دارید ملاحظه میکنید. هر چقدر انسان روی خودش سرمایه گذاری بکنه، ارزش آفرینی رو خودش رو یاد بگیره، ارزش آفرینی رو چیزهای دیگر رو هم یاد میگیره. نقره تقریبا از زمانی که 11 دلار بوده توصیه شده. جالبه بدونید اون موقع قیمت طلا 1,750,000 بوده، الان تقریبا 2 برابر شده، اما 11 دلار به 28 دلار رشد بالاتری رو نسبت به 100% تجربه کرده. بنابراین نقره رشدش از طلا بالاتره، اما خرید و فروشش مثل طلا نیست، اما باز هم جذابه. فقط ساچمه‌ای و شمش، نه زیورالات. حالا که اینها رو مشخص کردیم، ما میتونیم قیمت سکه رو هم در 3 تا سناریو 3 تا سناریو ارزشش رو حساب بکنیم. با دلار 82,000 تومان اونس 2,420 دلار تقسیم بر 3103 تقسیم بر 24 ضرب در 22 ضرب در 8,334. چرا عیار سکه 22؟ عیار سکه 22، وزن سکه 8 گرم 134 صوته. اگر با دلار 85,000 تومانی بخوایم همین محاسبات رو انجام بدیم و یه مقدار سرعت محاسباتمون رو ببریم بالا، به خاطر اینکه وقت نداریم، هممون میخوایم بریم سریع یوتیوب دیگران رو نگاه بکنیم، به رقم جالب 49,300 میرسیم. ارزشش همین الان سکه 43 میلیون تومنه که 7 میلیون تومن حباب قیمتی رو داره تجربه میکنه. اینکه حباب سکه میمونه یا نمیمونه بحثی هستش که در حاله از ابهامه. کسانی که تجربهشون در اقتصاد زیاده به کرات دیدن که حباب سکه به راحتی میتونه تخلیه بشه. بنابراین احتمال اینکه ما دلار 88 تومانی و سکه 50 میلیون تومانی رو در سال 1403 ببینیم بسیار بالاست. اگر شما هم مثل بنده اعتقاد داشته باشید که ارزش 1 متر آپارتمان با اجازهتون در شهر تهران در منطقه 5 به صورت میانگین که 4 تا سکه تمام، ارزش 1 متر آپارتمان در منطقه 5 به صورت میانگین 4 تا سکه تمامه،
پس ما میتونیم تارگت قیمت ملک رو در منطقه 5 به 200 میلیون تومان هر متر برسونیم. در حال حاضر تقریبا تو جنت آباد یه نوساز بخوای بخری منطقه 5 متری 130 میلیون تومان بهت میدم و این میتونه تا آخر سال به 200 میلیون تومان برسه. در حال حاضر رکود تو اقتصاد وجود داره. مرداد 1403 شما با قیمت 110 115 میلیون تومان هم هر متری در جنت آباد مرکزی یا شمالی یا جنوبی به صورت نوساز میتونی خریدت رو انجام بدی. پس ملک هم گزینه سرمایه گذاری خیلی خوبیه. سکه به طبع که در حال حاضر حباب داره برای ما جذاب نیست، اما طلای 18 ایار که در حال حاضر تقریبا 3 میلیون و 400 هزار تومنه، 3 میلیون و 500 هزار تومنه، میتونه گزینه سرمایه گذاری جذابی باشه. جالبه بدونید که در بازار بورس یک نمادی داریم که کارخانه طلاست. این شرکت رو زیر 15,000 میلیارد تومان میتونید بخرید که 3,000 میلیارد تومان سود میسازه. تخصص سهام میخواد ولی رشدش نسبت به طلا و سکه تا به امروز در این 2 ساله بالاتر بوده و رشدش رو باز هم میتونه ادامه دار باشه و رشد بالاتری رو تجربه بکنه. باز هم شاید جالب باشه براتون که بدونید شما تو بازار بورس میتونید صندوق‌های طلا رو هم سرمایه گذاری بکنید. صندوق‌های طلا به صورت کلی 2 دسته هستن: گواهی شمش طلا، گواهی سکه طلا. خوبی اینها اینه که معافیت مالیاتی داره، خرید و فروشش راحته، کارمزدش پایینه، ریسک نگهداری یا خدای نکرده دزدی رو نداره و ایرادش اینه که تایم معاملاتیشون بین 12 تا 3 بعد از ظهر، شنبه تا چهارشنبه، پنجشنبه جمعه هم فعلا تعطیله. اما حسنی که داره اینه که هر اسکیلی، هر سایزی، هر مبلغی که بخوای به راحتی میخری و میفروشی. با توجه به اینکه سکه و باب داره ما توصیه نمی‌کنیم. اونهایی که گواهی شمش دارن گزینه‌های جذابی هست. شما بفرمایید کدومی که صندوق‌های طلا گواهی شمش دارن و گزینه سرمایه‌گذاری خوبی هستند. ماحصل جمع‌بندی این عرضه بنده: صندوق‌های طلا که گواهی شمش دارن، در خط تو برم دکتری نوشتمش کنی، فزر به عنوان کارخونه طلا، طلای 18 ایار و نقره 55 میلیون تومان میتونه جذاب باشه. خرید ملک مصرفی قطعاً توصیه میشه. بنا به رکودی که تو بازار وجود داره فرصت‌های خوب رو استفاده بکنید. ملک تا قدرت خرید 3-4 میلیارد تومان بنا به گزارش بانک مرکزی کشور عزیزمون در تیر 1403 بیشترین میزان معاملات رو داشته. بنابراین ملک 3-4 میلیاردی هم مثل طلا هم نقده، هم راحت خرید و فروش میشه، هم سرمایه گذاری ایمن و خوبیه. به قول قدیمی‌ها هیچ چیزی خاک نمیشه. قطعا زمین بازدهیش از ملک بالاتر بوده. ادامه مطالب آموزشی رو در یوتیوب ما قسمت دوره مقدماتی دوره مدیریت بحران مالی در سایت مجموعه آموزشی روز ملاحظه بفرمایید، لذت ببرید و کیف بکنید. بنده بردیا خسروانی، مدرس مجموعه آموزشی روز، برادر کوچک شما، در خدمت شما نازنینان هستم. عزیزم